سلام دوستای عزیز، بیاین با هم این پاپوش زیبا رو ببافیم. این بافت این پاپوش مدلش باید مضربی از 4 باشه. یعنی شما به هر میزانی که این گرد بافیتون رو انجام میدید باید کاری بکنید که مضربی از 4 در بیاد، چون مدل ما مضربی از 4 هستش. برای سایز 36-37 میام در ابتدای کار. من با قلاب شماره 3 دارم این کار رو انجام میدم. نخم هم نخ کتان بامبوی آنا اسپورت هستش. کار ما با حلقه جادویی آغاز میشه. در ابتدای کار میام یه حلقه جادویی و 3 تا زنجیره. 1 2 3. میام حالا داخل این حلقه جادویی رو، این الان 3 تا زنجیره شد، 13 تا پایه دیگه میبافم که با این 3 زنجیره میشه 14 تا. پس الان 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و 14. نخم رو میکشم. این 3 تا زنجیره رو کاری ندارم، میام روی پایه بلند، یعنی روی دومی و بستم رو باید بزنم. میام حالا 3 تا زنجیره میزنم. داخل این 3 تا زنجیره که حساب نیست، میام داخل هر کدوم از این پایه ها 2 تا میبافم. پس 1 2 میرم داخل بعدی. 1 2 پایه بعدی. 1 2. در واقع 13 تا دارم. 13 تا 2 تا میشه 26 تا. در انتهای کار ما باید پایه داشته باشیم. خب من کل پایه ها رو بافتم، افزایش رو انجام دادم. میام دوباره این 3 تا زنجیره رو کار ندارم، میام روی این پایه بلندم، دوباره 1 بس میزنم. رج 3 رو میخوام شروع بکنم. در رج 3 1 2 3 تا زنجیره که کاری باهاش ندارم، دوباره میام اینجا و یک پایه بلند میبافم. داخل بعدی 2 تا میبافم، افزایش. پس اولی رو یه دونه میبافم، دومی 2 تا. طبق قانون گردبافی دوباره یکی، بعدی 2 تا. تا انتهای رج میبافم. من تا انتها بافتم. این مقدار برای من کافی هستش. شما اگه پنجه بزرگی دارید یه رج دیگه باز گردبافی رو انجام بدید. در واقع یعنی 1 پایه، 2 پایه که بافتیم، حالا 2 تا پایه میبافین و افزایش، 2 تا پایه، افزایش، 2 تا پایه، افزایش تا انتهای کار. به همین شکل بافته میشه. اگر هم که تو سایز کوچیک‌تر بود که شما اصلا همین ابتدای کار هم 14 تا در نظر نگیرید، میتونید 12 تا، میتونید 10 تا، 8 تا، باز اون بستگی به پنجه اون شخصی هستش که دارید براش میبافید. حالا من گفتم باید مضربی از 40 باشه. ما الان این کار رو که انجام دادیم و این 3 زنجیره رو در نظر نگرفتیم، 39 تا پایه داریم. پس با این 3 تا زنجیره الان در این رج ما میشه 40 تا پایه داریم. پس من میام
روی این 3 تا زنجیره یک بست میزنم. پس دیگه این 3 تا زنجیرمونم حسابه. میخوام ساده بافی بکنم. شما اگر که یه رج بیشتر بافتید یه رج ساده بافیتون رو انجام بدید. یعنی من اینجا الان دارم 4 رج میبافم، شما 5 رج ببافید. ببینید 1 2 من 1 2 3 4 رج بافتم، شما 5 رج ببافید. میام 1 2 3 روی هر کدوم حالا از پایه ها یک پایه میبافم. قانون گرد بافی. میام اینجا میخوام ساده بافی انجام بدم، یعنی روی هر پایه یک پایه. در انتهای کار ما 40 پایه داریم. پس تا انتها میبافم. دوستان من 5 رج بافتم، یعنی یه رج دیگه هم دوباره ساده بافی کردم. چون روی این 5می ما باید این بافت رو انجام بدیم. پس 5 رج بافته میشه. 1 2 3 4 5. 3 رجش که رج اول که پایه ها بود، 2 رج اضافه کردم بود، 2 رج هم ساده بافی. حالا میام به 3می زنجیره بستم رو میزنم. میخوایم پایه های دوبل ببافیم. میام 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. 2 دور نخ روی قلاب. 1 2 تا رو کاری ندارم. میام روی 3می اینجا رو نمیگیرم. میام این قسمت به این شکل میگیرم و 2 تا 2 تا، اول یه دونه تکی، بعد 2 تا، بعد 2 تا، بعد به این شکل. دوباره 2 دور نخ روی قلاب. میام روی بعدی به این شکل میگیرم. اول تکی، بعد 2 تا، بعد 2 تا، بعد یک به این شکل. پس ما پایه دوبل رو به صورت معمولی نمی بافیم که 2 تا 2 تا، اول یه دونه رو تکی، بعد 2 تا، بعد 2 تا، بعد تا آخر. حالا ببینید ما اومدیم روی 3می و 4می از رو بافتیم. 2 تا اینجا الان ما داریم. پس برمیگردیم عقب و از این اولی میخوایم شروع بکنیم. میام از پشت به این شکل، به این حالت. ببینید الان این 2 تا اینجاست. میام 2 دور نخ روی قلاب، میام به این شکل میگیرم و یه دونه تک، دوباره و یکی. حالا میام روی بعدی، روی دومی، دوباره 2 دور نخ روی قلاب، به این شکل میگیرم. حواستون باشه که درست پایه رو انتخاب کرده باشید. ببینید الان اینه. میام اینجا به این شکل میگیرم، یه دونه تکی، دوباره و دوباره. به این حالت اولیش تشکیل شد. دوباره میام 2 دور نخ روی قلاب، این 2 تا رو در نظر نمیگیرم. میام روی 3می، دوباره به این شکل، یه دونه، حالا 2 تا یکی، 2 تا یکی و 2 تا یکی. ببینید اگر درست کار رو انجام بدید، چون مدل ما از 4 تا پایه تشکیل شده، پس در انتهای کار ما باید 10 تا از این مدل ها داشته باشیم. دوباره میام 2 دور نخ روی قلاب، میام پایه بعدی به این شکل میگیرم، دوباره یه دونه تکی، 2 تایی و 2 تا یکی. ببینید الان دوباره باید برگردم عقب. پس میام 2 دور نخ روی قلاب، میام روی اول. ببینید به این شکل میگیرم اینجا و به این حالت اول یه دونه تک، 2 تا یکی، 2 تا یکی و 2 تا یکی.
دوباره میام دو دور نخ روی قلاب، میام روی دومی به این شکل میگیرم و یه دونه تک، دوتا یکی، دوتا یکی و دوتا یکی. ببینید کار رو به این شکل. دوباره یه بار دیگه هم انجام میدم. ببینید دو دور نخ روی قلاب، یک دو رو کاری ندارم، میرم روی سومی به این شکل میگیرم، یه دونه تکی، دوتا یکی، دوتا یکی و دوتا یکی. دوباره دو دور نخ روی قلاب، به این شکل پایه رو میگیرم، یه دونه تک میبافم، دوتا یکی، دوتا یکی و دوتا یکی. حالا باید این دوتا پایه اول رو ببافم. پس دوباره دو دور نخ روی قلاب، میام اینجا به این شکل، ببینید اینجا میام میگیرم و به این حالت دوباره یه دونه تکی، دوباره دوتا یکی، دوتا یکی و دوتا یکی. دوباره دو دور نخ روی قلاب، میام از این پایه به این شکل میگیرم، دوباره یه دونه تکی، دوتا یکی، دوتا یکی و دوتا یکی. به این ترتیب تا انتها به این شکل من رج اول مدلم رو میبافم. به انتهای کار دارم میرسم. ببینید الان 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 تا بافتم. گفتیم 10 تا باید داشته باشیم چون 40 تا الان پایه داریم و 40 تا 4 تا. میام ببینید 1 2 3 و این 4 تا زنجیره‌ای که بافته بودیم. پس 3 تا زنجیره این پایه، این 4 تا که اینجاست، این 3 تا زنجیره این پایه. پس دو دور نخ روی قلاب، میام اول این پایه رو میبافم، پایه سوم، بعد پایه چهارم و بعد برمیگردم این دو تا پایه قبل رو میبافم که نبافتم. دوباره ببینید پایه ها رو دونه دونه به این شکل میبافم. دوباره دو دور نخ روی قلاب، میام روی پایه بعدی، دوباره دونه دونه پایه ها رو میبافم. میام به 1 2 3 4مین زنجیره به این شکل بستم رو میزنم. حالا میام دوباره 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. ببینید از دو رج تشکیل میشه این بافت ما. یک بار به این حالته، یک بار به این حالت. دوباره میشه اینجا که این رج اولمونه، دوباره اینجا که میشه رج دوممون. به همین شکل دوباره میره، دوباره میاد، دوباره به همین شکل چپ راسته به صورت کج. پس من میام الان 4 تا زنجیرم رو میزنم، دوباره میام دو دور نخ روی قلاب، میام حالا این بار این دو تا پایه بلند برجسته رو، یعنی این اولی رو کاری ندارم، این 4 تا اول رو میام روی 4 تای دوم، میام روی 2 تای اول به این شکل میگیرم، تکی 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 و میبافم. دوباره میام روی این قسمت تکی تکی، دوتایی دوتایی و دوتایی. اینجوری که بافتم ببینید از این 4 تای اول میام دوباره دو دور نخ روی قلاب، میام روی سومی و چهارمی به این شکل میگیرم و میبافم.
دوباره میام 2 دور نخ روی قلاب، این قسمت رو میگیرم به این شکل و میبافم به این حالت. ببینید به این شکل شد. دوباره از بین این قسمت میام دوباره 2 دور نخ روی قلاب، میام اول اینجا، ببینید اینجا رو کاری ندارم، میام روی این قسمت تکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی، دوباره 2 دور نخ روی قلاب، میام این قسمت تکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی و 2 تا یکی. حالا میام اینجا، ببینید اینجا الان ما 2 تا به این حالت داریم. میام در واقع از این 4 تا 2 تای آخر، یعنی سومی و چهارمی، به این شکل از رو میگیرم و میبافم. دوباره یه دونه تکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی، دوباره 2 دور نخ روی قلاب، میام این قسمت اول یه دونه تکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی، دوباره میام 2 دور نخ روی قلاب، باز میام روی این قسمت، میام اینجا، دوباره میگیرم تکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی، دوباره 2 دور نخ روی قلاب، میام اینجا، دوباره به صورت تکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی، میام اینجا، ببینید اولی و دومی رو کاری ندارم، رو سومی و چهارمی 2 دور نخ روی قلاب میگیرم و میبافم. دوباره 2 دور نخ روی قلاب، میام این قسمت، دوباره به این شکل میگیرم و به این حالت میبافم. ببینید پس رج 2 هم به این شکل شد. میبافم، باز رج 3 رو بهتون نشون میدم. خب به انتهای کار رسیدم. ببینید الان اینجا 2 دور نخ روی قلاب، میام این قسمت به این شکل میگیرم و میبافم. دوباره 2 دور نخ روی قلاب، این قسمت و میبافم. حالا الان اینجا ببینید این 3 زنجیره حساب نیست، میام اینجا، دوباره 2 دور نخ روی قلاب، میام این قسمت، ببینید اینجا رو میگیرم و میبافم. دوباره 2 دور نخ روی قلاب، میام این قسمت و به این شکل میگیرم و میبافم. حالا میام به این قسمت بستم رو میزنم. دوباره میام 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. میام دوباره 2 دور نخ روی قلاب، میام حالا این بار ببینید این 2 تا رو میبافم. میام اینجا، قبلی به این شکل بافتم، حالا این دفعه میام اول اینجا رو میبافم به این حالت. دوباره 2 دور نخ روی قلاب، میام میگیرم و میبافم. حالا این 2 تا رو 2 دور نخ روی قلاب، میام به این شکل، میام اول این پایه رو میبافم، دوباره 2 دور نخ روی قلاب، میام این قسمت، دوباره این پایه رو میگیرم و میبافم به این شکل. دوباره میام 2 دور نخ روی قلاب، این بار دوباره میام اینجا، میام اول این قسمت به این شکل میگیرم، میبافم، دوباره 2 دور نخ روی قلاب، میام به این حالت میبافم. دوباره میام 2 دور نخ روی قلاب، میام این قسمت، اولی رو میبافم، و دوباره 2 دور نخ روی قلاب، میام دومی رو میبافم.
به این شکل. دوباره دو دور نخ روی قلاب. ببینید از این 4 تا اول این قسمت، دوباره دو دور نخ روی قلاب میام این قسمت، دوباره میام دو دور نخ روی قلاب میام از اینجا، میام اولی و بعد دوباره دو دور نخ روی قلاب میام روی دومی. ببینید این تکی، دوتا یکی، دوتا یکی، دوتا یکی. پس این رج هم به این صورت انجام میشه. میبافم تا رج بعد. دوباره من به انتهای رج رسیدم. دو دور نخ روی قلاب میام این قسمت، این دوتا پایه رو میگیرم. باید اول این دوتا رو ببافم. دوباره میام دو دور نخ روی قلاب میام این قسمت رو میگیرم و به این شکل میبافم. حالا میام این دوتا دو دور نخ روی قلاب میام به این حالت میگیرم، دونه دونه میبافم. دوباره دو دور نخ روی قلاب. ببینید الان اینجا این زنجیره هم داریم، به این زنجیره کاری نداریم، این رو میگیریم به این شکل و میبافم. حالا میام روی این قسمت دستم رو میزنم. الان 1 2 3 رج بافتیم. حالا میخوایم رج 4 رو ببافیم. دوباره میام 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. دوباره دو دور نخ روی قلاب. این بار میام همین رج 2 رو میبافم. میام اینجا به این شکل میگیرم. اول این دوتا رو میبافم و بعد دوباره دو دور نخ روی قلاب میام به این شکل این قسمت رو میگیرم. اول میبافم دونه دونه و دوباره به این شکل میگیرم و دونه دونه میبافم به این حالت. دوباره میام دو دور نخ روی قلاب میام این قسمت به این شکل میبافم، دوباره به این حالت و میام حالا از رو این دوتا رو میگیرم و میبافم. دوباره دو دور نخ روی قلاب میام این قسمت و دوباره میبافم به این حالت. به این حالت باز تا انتها میبافم. الان بهتون میگم چند رج باید ببافیم. 1 2 3 من الان اینجا 4 رج بافتم. حالا اینجا ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. من 11 رج به این شکل این زبدری رو بافتم. شما ممکنه طول پاتون بیشتر باشه روی سطح پاتون، پس باید بیشتر ادامه بدید. حالا من میبافم این 11 رج رو، بهتون میگم تا کجا روی این پای من اومده. شاید شما بخواید رج بیشتری رو ببافید. خب ببینید من 11 رج بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. 11 رج بافتم برای من کافیه. شما اگر که ارتفاع روی کارتون بیشتر هست باید بیشتر ببافید. عکسش رو گذاشتم تا کجا میتونید ادامه بدید. شاید شما دوست داشته باشید یه مقدار هم بیشتر ادامه بدید، اون دیگه بسته به سلیقه خودتونه. شاید هم بخواید کوچیک‌تر ببافید پس باید کمتر بافته بشه. و ببینید به حالت راست چپ هستش بافتمون، یعنی یه بار به سمت راست یه بار به سمت چپ. این حالت رو حواستون باشه که درست اجرا بکنید. و اینکه ببینید الان
مثل این شکل، مثل اینی که بافتم پاپوش. این دوتای وسط برای روی کارمون کافی هست. فقط این قسمت رو ما میذاریم بمونه. بقیه رو شروع میکنیم به بافتن. ببینید الان اینجا من باید از اینجا شروع بکنم، دور بزنم، بیام تا این قسمت. پس من میام اینجا رو. شما باز اگر دیدید که ارتفاع کارتون بیشتره بپوشید. ببینید برای قسمت جلوی کار شاید شما انقدر لازم داشته باشید. این باز بستگی به سایز پا، پهنای پا داره، ولی عرفش برای سایز 36 37 یا حتی بیشتر همینقدر هستش. این اگه پهنو به این حالت باشه همین دوتا کافیه. خب حالا من میام، این دیگه لازم نیست ما نخمون رو کات بکنیم. به این شکل میام، نخ رو میگیرم و از پاپوش در میارم بیرون و به این شکل بس میزنم. حالا میام، شما میتونید دو طرف رو علامت بزنید که گم نکنید. یعنی من در واقع چند تا دونه جا گذاشتم؟ 1 2 3 4 که برای این مدل بود، 5 6 7 و 8 برای این مدل. میام از اینجا شروع میکنم به بافت، دور میزنم میام تا اینجا. ببینید الان اینو از اینجا دور میزنم میام این قسمت، دوباره میبافم به این شکل، دوباره میبافم، حالت رفت و برگشت تا ارتفاعی که میخوایم داشته باشه. من الان اینجا 1 2 3 4 5 6 7 تا به این شکل بافتم. با هم میبافیم، نشون میدم چطوری. ببینید الان این دوتا میام اینجا. فقط حواستون باشه که این وسط باشه، یعنی درست قرار بدید که ببینید الان این دوتا گوشه کاره، اینجا رو نمیخوام، این وسط میمونه. پس میام میلم رو میارم این داخل به این شکل. یه مقداری نخم رو آزاد میذارم که میخوام پنهانش کنم، با دست یه مقداری میگیرم، شروع میکنم. میخوام بافت پایه بلند بزنم، 3 تا زنجیره میزنم، میرم داخل بعدی، 1 پایه بلند، میرم داخل بعدی، دوباره 1 پایه، بعدی 1 پایه، میام اینجا دوباره پایه ها رو میبافم، ببینم درست بافتم. بله. دوباره میام حالا اینجا این قسمت رو میبافم، اینو مونده، میام اینجا. ببینید پشت کار هم ما همین بافت رو داریم. ببینید پشت رو به یه شکل هستش. ببینید حالا هی 4 تا 4 تا میبافم تا برسم به اون قسمت مارکری که زدم. پس به این شکل بافت رو ادامه میدم. میبافم تا این قسمت. ببینید من تا این مارکر بافتم، میام 3 تا زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم. میام حالا روی پایه های که بافته بودم، پایه بلندم رو ادامه میدم. پس به حالت رفت و برگشت این کار رو انجام میدم. به این شکل دوباره میبافم، میام این قسمت، دوباره 3 تا زنجیره میزنم، دوباره برمیگردم میبافم. به همین ترتیب پشت پا رو میبافیم. بچه ها من تو شمارش اشتباه کردم. ببینید یه بار دیگه 1 2 3 4 5 6 تا پایه من بافتم. ببینید اینجا که الان بهتون میگم قسمتی هستش که باید پایه کوتاه ببافیم این قسمت رو.
ببینید میخوام رو شکل یعنی بهتون نشون بدم که اگه یه جا حواستون نبود یا تعداد پاپوش بالایی داشتین میبافتید بدونید از روی شکل که اولی رو بافتید چجوریه. ببینید الان 1 2 3 4 5 6. شما اگر که و اینجا رو نگاه کنید اینجا پایه های کوتاهه، پایه بلند نیست که الان بهتون میگم چیکار کنید که اینجا این ارتفاع پشت پا رو میبافیم. و اینکه اگر که شما برای سایز بزرگتر دارید میبافید پس به طبع باید پایه های بیشتری رو بزنید تا یه کوچولو مونده به پاشنه نرسید و بعد شروع میکنید به جمع کردن. ببینید الان منم اینجا 1 2 3 4 5 6 تا بافتم، 6 رنج. این مارکرم که لازم ندارم برمیدارم، میام اول تعداد پایه ها رو میشمرم تا وسط پیدا بشه. 3 تا زنجیره میزنم. اول میشمریم پایه ها رو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 32 تا. 32 ازش 6 تا کم بکنیم میمونه 26 تا. از 32 6 تا میشه 26، 13 و 13 میمونه. ببینیم الان اینجا یک 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و 13. 13 تا هم این قسمت بافته شده. پس بعد از 3 تا زنجیره زدن میام شروع میکنم به بافت. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و 13. بعد از زدن 13 تا که نصف هستش، یعنی ما اومدیم 26 رو تقسیم بر 2 کردیم شد 13 تا. حالا 6 تای وسط رو پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 5 و 6. حالا ادامه بافت رو انجام میدم. ببینید بقیه رو پایه‌های بلند 13 تا رو بافتم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم، دوباره شروع میکنم به زدن پایه‌های بلند. شروع میکنم تا برسم به این 6 تا پایه کوتاه. خب ببینید من 13 تا پایه بلند رو بافتم، میرسم به این 6 تا پایه کوتاه. میام 2 تا 2 تا به این شکل میگیرم و یکی میکنم. دوباره میرم داخل بعدی به این شکل میگیرم، 2 تای بعدی و یکی. دوباره 2 تا دونه بعدی و یکی. حالا شروع میکنم به بافت پایه های بلنده طرف بعدم، یعنی 13 تا پایه بلند. دوباره این قسمت رو میبافم، 13 تای بعد رو دوباره به این شکل میبافم تا برسم به دوباره این 3 تا پایه‌ای که برام اینجا مونده. بچه اینجا یه موضوعی رو بهتون بگم. نخم یه شکلیه که سوراخ میفته وقتی که میام 2 تا 2 تا میگیرم. من اینو میخوام به صورت ژورنالی کور بکنم. ژورنالی به چه شکله؟ اول ببینم 2 و 4 6 درسته. الان اون حالت عادی بود. اگه دوست داشتید عادی کور بکنید. اگر که یعنی 2 تا یکی بکنید. اگر که نه ببینید هر گندمی از یک دونه پشت تشکیل شده و یک دونه جلو. ببینید این یک گندمی، این قسمت پشت، این قسمت جلوه. پس میام به این شکل فقط قسمت جلوی هر گندمی رو میگیرم. به این شکل و بعدی هم به این شکل و بعد
دوتا یکی در واقع این شکلی میگیرم هر کدوم که جلوه و بعد با هم یکی میکنم. دوباره میام به این شکل، بعدی رو هم به این شکل میگیرم، از هر کدوم عبور میدم و بعد یکی میکنم. دوباره به این شکل، بعدی رو به این حالت جلو رو میگیرم و بعد یکی میکنم. گفتم این حالت ژورنالی رو بهتون بگم و حالا شروع میکنم به زدن پایه های بلند. دوباره ادامه میدم، برمیگردم میبافم تا این 3 تا. خب من بافتم این قسمت رو، ببینید رسیدم به این 3 تا پایه. شما میتونید به حالت عادی این پایه کوتاه یه دونه، پایه کوتاه 2 تا، پایه کوتاه 3 تا و بعد با هم یکی کنید. اما من میخوام ژورنالی کور کنم. یعنی دوباره میام از این گندمی قسمت جلو، دوباره بعدی قسمت جلو، دوباره بعدی قسمت جلو و بعد به این شکل از 3 تا عبور میدم و بعد یکی میکنم. دوباره شروع میکنم به بافت پایه های بلند سمت دیگه. این رشک که تموم شد دیگه باید اتصالمون رو بزنیم. یعنی از پشت به هم میدوزیم. خب من میبافم بهتون نشون میدم. ببینید من به این شکل بافتم. حالا نخ رو به این حالت از پشت کار، چون باید قسمت پشت دوخ بخوره، درز بخوره دیگه، میام اینجا از زنجیره 3 تا زنجیره عبور میدم. حالا شروع میکنم به هر گندمی، به گندمی رو با هم میگیرم و شروع میکنم به بست زدن. گندمی بعدی به این شکل میگیرم، بست میزنم. دوباره به این حالت بست میزنم. به این شکل تا انتها. خب ببینید من تا این قسمت بافتم. الان میام این آخرین گندمی رو هم به این شکل با این میگیرم و به این حالت در میارم بیرون و بست میزنم. ببینید الان اینجا یه گندمی هایی درست شده. من چون میخوام دور تا دورش رو پایه کوتاه بزنم، پس میام به این شکل برمیگردم روی همون گندمایی که اتصال زدم، میام بست میزنم به این حالت تا برسم به قسمت بالا. به این شکل میگیرم، گندمی به گندمی بست میزنم تا برسم این قسمت. خب ببینید من تا این قسمت به این شکل بست رو زدم. حالا میخوام روی کار باشه دیگه، میام اینجا به این شکل میگیرم و میارمش بیرون. در واقع میخوایم دور بزنیم و پای کوتاه ببافیم. میام یک زنجیره میزنم، میام همینجا و یک پایه کوتاه میام داخله. ببینید میام داخل این قسمت یک پایه کوتاه میزنم، میام روی این پایه یک پایه کوتاه، دوباره میام روی این قسمت یک پایه کوتاه، دوباره میام اینجا یک پایه کوتاه، دوباره میام داخلش یک پایه کوتاه، میام اینجا میگیرم به این شکل و یک پایه کوتاه. به این ترتیب میام دور میزنم. ببینید حالا اینجا هم الان ما 3 زنجیره داریم. میام روی اولین پایه رو میبافم پایه کوتاه، میام روی تک تک زنجیره ها هم میبافم. ببینید به این شکل، دوباره به این حالت. به این حالت پایه کوتاه دور میزنم و اینجا بستم رو میزنم و کار تموم میشه.
و بچه یه چیز دیگه هم بهتون بگم که برای سایز 36-37 یک کتان بامبو آنا کلاف بردش.